پند فردوسی را آویزه گوش کنیم. بیا تا جهان را به بد نسپریم، به کوشش همه دست نیکی بریم. نباشد همین نیک و بد پایدار، همان به که نیکی بود یادگار. همان گنج دنیا و کاخ بلند، نخواهد بودن مر تو را سودمند. سخن ماند از تو همی یادگار، سخن را چنین خارمایه مدار. فریدون فرخ فرشته نبود، ز مشک و ز عنبر سرشته نبود. به داد و دهش یافت آن نیکویی، تو داد و دهش کن فریدون تویی.